سلام، من علیرضا هستم. با یکی دیگه از ویدیوهای آموزشی نتورک داریم در خدمت شما. تو این ویدیو میخوایم درباره خود شرکت میکروتیک صحبت کنیم و این شرکت رو به صورت مختصر معرفی کنیم. ممنون میشم اگر این ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک کنید، تو کانال ما سابسکرایب کنید و در صورتی که میخواین از ویدیوهای جدیدی که ما میذاریم مطلع بشید روی علامت زنگوله کلیک کنید. میکروتیک شاید بدونین که یه شرکتی است که تو کشور لاتویا قرار داره و محصولات سخت افزاری و نرم افزاری متنوعی تولید میکنه. تازگی لوگوش هم عوض کرده و به این شکلی که الان دارین میبینین در آورده که متفاوت نسبت با شکل قبلی که لوگوی شرکت میکروتیک داشت. اگر تو نقشه هم نگاه کنین کشورهای هممرز شمال و جنوبش رو میتونین ببینین. تو نقشه ما سمت شرق و جنوب شرقش مشخص نیست، اما از سمت شرق با روسیه هممرز لاتویا و از جنوب شرق هم با بلاروس هممرزه. در مورد تاریخچه شرکت میکروتیک صحبت کنیم. سال 1996 این شرکت تأسیس شدش. تو سال 1997 سیستم عامل خودش رو با برند تجاری روتر او اس ثبت کرد که برای معماری x86 بود. یعنی شما میتونید این سیستم عامل رو روی پی سی خودتون نصبش کنید و پی سی تون رو عملا تبدیل به یه روتر کنید. تو سال 2002 تصمیم گرفتش که بیاد برند روتر بورد رو ثبت کنه و خودش سخت افزار تولید کنه. قبل از اون اگر کسایی که از قدیم با میکروتیک کار میکنن خاطرشون باشه، یه سری شرکت ها می اومدن یه سری مین بورد های خاص رو پیدا میکردن که مثلا کارت های شبکه زیادی داشتش، روتر او اس روش نصب میکردن و عملا یه روتر داشتن. اما تو سال 2002 میکروتیک اومد برند روتر بورد رو ثبت کرد و خودش شروع کرد به تولید سخت افزار. در مورد روتر او اس که سیستم عامل شرکت میکروتیک هستش، این روی سخت افزارهای شرکت میکروتیک وجود داره، اما شما میتونید این روی پی سی نصب کنین، کاری که گفتیم بعضی شرکت ها میکردن، و اینکه اینو برای روی ماشین مجازی نصبش کنین که هم برای بعضی محیط های پروداکشن خوبه و برای لابراتوار که عالی هستش. روتر او اس یا همون سیستم عامل میکروتیک بر اساس کرنل لینوکس ساخته شده. اگه نگاه کنین تو روتر او اس ورژن 7 که آخرین نسخش هستش، بر اساس کرنل لینوکس کرنل 5 ساخته شده. برای روتر او اس های نسخه های دیگه هم شما میتونید نگاه کنین که از چه کرنل لینوکسی استفاده شده. چند سال پیش میکروتیک اومد یه سری سخت افزارهای سویچ ایجاد کرد و به خاطر اینکه می‌خواست سیستم عامل متناسب با اون سویچ ها رو داشته باشه، اومد یه سیستم عامل به اسم سویچ او اس رو معرفی کرد که این سویچ او اس میشه گفت همون روتر او اس با یه سری امکانات کمتر. یکی دیگه از محصولات خیلی خوب میکروتیک روتر او اس CHR هستش که این یه نسخه خاصی که برای محیط های مجازی و محیط های کلاود استفاده میشه. احتمالاً تو چند سال اخیر در مورد کلاود خیلی شنیدین. ما یه سری پابلیک کلاود داریم مثل مایکروسافت اژور و یا اینکه آمازون AWS که میکروتیک این نسخه رو خاص محیط های کلاود ایجاد کرده. پلتفرم های مختلفی که میتونین رو روش نصب کنین اینجا مشخص شده، از همون وی ام ور ورک استیشنی که قبلا خیلی ها توش استفاده میکردن تا پلتفرم های مختلف کلاود که اینجا میتونین ببینید. حالا قابلیت های بیشتری که این میکروتیک CHR داره یا روتر او اس CHR داره اینه که درایورهای اپتیمایز شده ای داره که برای محیط کلاود مناسب هستش. معماری های 64 بیتی رو ساپورت میکنه و مدل لایسنسینگش متفاوت با روتر او اس های معمولی. ویژگی هایی که روتر او اس داره خیلی زیاد هستن. دور بحث روتینگ، استاتیک روتینگ رو شما دارین، داینامیک روتینگ رو دارین با استفاده از پروتکل های مثل BGP و OSPF. شما بحث فایروال و نتو دارین. عملا میکروتیک استیتفول فایروال میتونه باشه تو شبکه شما. پروتکل های مختلف وایرلس رو ساپورت میکنه میکروتیک. تو زمینه وایرلس خیلی محبوب هست میکروتیک تو ایران. میتونه VPN سرور و یا VPN کلاینت باشه و پروتکل های مختلف VPN رو ساپورت میکنه. تانل های مختلفی رو ساپورت میکنه میکروتیک. میتونه DHCP سرور و یا DHCP کلاینت باشه. میتونه به عنوان هات اسپات ازش استفاده کنید. خیلی از جاهای عمومی مثل هتل ها و یا فرودگاه اگه رفته باشین هات اسپات دارن که و خیلی هاشون که دارن از میکروتیک استفاده میکنن. میتونه مدیریت پهنای باند از طریق کیو به شما بده و خیلی از امکانات دیگه که انشالله بعداً باهاش آشنا میشه. اگر بخوام یه نگاهی بندازیم به سخت افزارهایی که شرکت میکروتیک تولید میکنه که همشون با برند روتر بورد هستن،
و روشون سیستم عامل روتر OS قرار داره. این سخت افزارها از سخت افزارهای خیلی ساده که کاربری خونگی داره تا سخت افزارهایی که توی سرویس پرووایدرها استفاده میشه متفاوت هستن. یه دسته خیلی مهم از اون سخت افزارها روترهای شرکت میکروتیک هست. حالا بعدا میریم توی سایت شرکت میکروتیک انواع مختلف روترهاشو میبینیم. اینها اون دیوایس هایی هستن که شرکت میکروتیک با این دیوایس ها شروع کرد سخت افزار تولید کردنشو. همونطور که اشاره کردیم بعد از اون شروع کرد چند سال پیش سویچ ها رو تولید کردن و یه سیستم عاملی به اسم سویچ OS هم برای اونها در نظر گرفتش. تجهیزات وایرلس داره، رادیوهای مختلفی داره که اگه توی شهر دیده باشین دکل‌های مهاری داریم که روی این دکل‌های مهاری تو ایران اکثر رادیوهایی که وجود داره رادیوهای میکروتیک هستش. برای این رادیوها یه سری آنتن استفاده میشه که میکروتیک حالا خودش یه تعداد آنتن هم تولید میکنه. سخت افزارهای دیگه که داره اینترفیس های مختلف هست، چون روی روترها و سویچ ها ما SFP داریم، خود میکروتیک SFP های مختلفی تولید میکنه با سرعت های 1 گیگ گرفته تا 100 گیگابیت پر سکند. و یه سری اکسسوری داره مثل پاور اینجکتور که حالا میریم تو سایت میکروتیک کاتگوری‌های جدیدی هم که میکروتیک اضافه کرده رو با هم دیگه نگاه میکنیم. اگه وارد سایت میکروتیک بشیم، وارد mikrotik.com و بریم تو قسمت هاردویر، نگاه میکنیم که کاتگوری‌های مختلفی اینجا وجود داره برای سخت افزارهایی که میکروتیک تولید میکنه. مثلا ما میریم قسمت اترنت روترز رو باز میکنیم. تو این قسمت نگاه میکنیم میبینیم روترهای مختلف میکروتیک داره. یه خوبی که وجود داره میاد حدود قیمت تجهیزاتش رو به دلار میزنه میکروتیک. و شما اگه خواستین تو بازار ایران تهیه کنین متوجه میشین که یه فروشنده داره قیمت منصفانه رو در نظر میگیره برای اون دیوایس یا نه. اگه نگاه کنین روترهای میکروتیک، اترنت روترهاش انواع مختلفی داره که اینجا هست. اینها روترهای خیلی کوچیک کاربری سو داره، یعنی همون اسمال آفیس، هوم آفیس، تا میاد روترهایی که بزرگتر میشن. حالا شما باید متناسب با بودجهتون، متناسب با نیازتون، تعداد پورت هایی که احتیاج دارید، قدرتی که از روترتون میخواین، روتر مناسب خودتون رو انتخاب کنین. تا میاد این روترها که رک مانت شدن، یعنی توی رک قرار میگیرن و این روترها که داره قدرتاشون و همچنین قیمتاشون داره افزایش پیدا میکنه. اگر بیایم آخرین روتری که تو این لیست وجود داره رو نگاه کنیم که قدرتمندترین روتر میکروتیک باشه، CCR 1072 هستش. اگه اینو باز کنیم یه سری توضیحات در مورد این میده، اسپکش رو میاد میگه که به حساب چه ویژگی هایی داره و تو قسمت گالریش یه سری عکس هم از اون دیوایس برای ما گذاشته. الان اینجا ما اگه عکساشو باز کنیم عکساش با کیفیت خیلی بالایی هم هست، ممکنه یه مقدار طول بکشه که باز بشه. یکم صبر میکنیم تا این عکس باز بشه بالاخره. خب اگه نگاه کنین این روتر CCR 1072 میکروتیک هست و اینها ماژول های پورت هایی هستن که SFP پلاس هستن، SFP های 10G میخورن و شما 10 گیگابیت پر سکند پهنای باند میدن. نمای پشت این روتر هم اینجا توی عکس بعدی بهتون نشون میده. اگه نگاه کنین 2 تا پاور داره که ریداندنت هم دیگه هستن و موارد دیگه که با این روتر میاد. حالا این گفتیم کاتگوری روترهای میکروتیک بود. میکروتیک چند سال اخیر طیف سخت افزاری که تولید میکنه خیلی گسترده شده. اگه ما بریم تو قسمت سویچز، اینجا سویچ های میکروتیک رو میتونیم نگاه کنیم که انواع مختلف سویچ داره. این سویچ ها اگه نگاه کنیم تعداد پورت کمی داره، 4 تا 5 تا پورت بیشتر نداره. تا یه سری سویچ ها هستن که اینا سویچ های آوتدور هستن، شما میتونید اینا رو بیرون نصب کنین، توی باد و بارون و آفتاب مقاومت خوبی دارن. تا میاد سویچ هایی که مثلا رو خود اون سویچ دیوایس به حساب اکسس پوینت هم وجود داره و سویچ های قدرتمندترش که اینجا نگاه می‌کنید از قیمتش هم مشخصه، تعداد پورت های خیلی زیادی داره، 48 تا پورت 10G داره این سویچ. یه نگاه اجمالی داشته باشیم به بقیه دستاش. اترنت روترها رو دیدیم، سویچ ها رو دیدیم. توی قسمت وایرلس سیستم اکثر تجهیزات وایرلسی رو که گذاشته که برای لینک های به حساب پوینت تو پوینت یا مالتی پوینت استفاده میشه. خیلی موقع اینها رو سرویس پرووایدرها استفاده میکنن، خیلی از اینها رو میان رو دکلاشون میبندن برای اینکه بتونن سرویس ارائه بدن. بعضی از اینها فقط رادیو هستش، بعضی از اینها رادیو آنتن با هم دیگه است. مثلا این LHG که شما نگاه میکنین هم رادیو وجود داره و هم یه آنتن خودش داره.
اما بعضی از اینها فقط مثل این بیس باکسی که اینجا وجود داره، اینها فقط رادیو هستن و شما باید یه آنتن مجزا براش تهیه کنید. خب انواع مختلفی وجود داره اینجا که نمیخوایم حالا در مورد اینها توضیح بدیم. دسته بعدی اگه نکنیم وایرلس فور هوم اند آفیس نوشته. اینها تجهیزاتی هستن، روترهایی هستن که اکسس پوینت هم هستن، یعنی اینترفیس اینترنال وایرلس دارن. توی نسخه‌های مختلف اینها مثلا اگه نگاه کنید دسکتاپ روی میز میشه قرارشون داد، تا این مدل ها که میشه به سقف زدشون. یه سری دیوایس های دیگه هم دارن مثل این وب ها که اینا آوتدور هستن، یعنی در واتر پروف هستن، اگر به حساب بارون هم وجود داشته باشه تو محیط بیرون باشه داخل دیوایس نمیره. تجهیزات مختلف توی رده سوهو رو میبینین، اسمال آفیس، هوم آفیس. خب دسته بعدی که وجود داره، میکروتیک چند ساله داره تو این زمینه دیوایس های خیلی خوبی تولید میکنه. بحث دیوایس های LTE و 5G هستش. شما نگاه میکنین تجهیزات مختلفی داره که میتونین داخل اینها سیم کارت بذارین و سرویس LTE داشته باشین و یا اینکه سرویس 5G داشته باشین. یه دسته دیگه از تجهیزاتش دیتا اوور پاور لاینه. من کمتر دیدم تو ایران از این استفاده کنن. اگر شما تجربه استفادهشو دارین لطفا تو کامنت ها بنویسین. این تجهیزاتی هستن که شما از طریق خطوط برق میتونین دیتا رو جابجا کنین. حالا اگر تو سایت میکروتیک سرچ کنین یه سری منوالا داره که بهتون میگه که چجوری کار میکنن اینا، اما کلیتش اینه که دیتا رو روی به حساب سیمای برقی که تو خونه وجود داره میتونین جابجا کنین از طریق اینا. یه دسته دیگه از تجهیزاتی که تولید میکنن تجهیزات IoT هستن یا اینترنت آف تینگز، اینترنت اشیا، که اکثر این تجهیزات اگه دقت کنین توضیحاتشون رو بخونین دارن از پروتکل لورا استفاده میکنن که یه پروتکلی هست که توی تجهیزات IoT خیلی کاربرد داره. حالا خود IoT یه بحث خیلی گسترده‌ای هستش، سنسورهای مختلفی داره، دیوایس‌های مختلفی داره که میکروتیک داره دیوایس‌های زیادی هم توی این زمینه تولید میکنه و خیلی موارد دیگه. اگه نگاه کنیم ما به اینترفیس ها اشاره کرده بودیم قبلا، گفتیم یه سری اینترفیس تولید میکنه میکروتیک، اشاره کردیم گفتیم یه سری اکسسوری داره مثل پاور اینجکتورها، وسایلی که برای مانت کردن تجهیزات وایرلس استفاده میشه و موارد دیگه. یه قسمت داره که تو اون میاد آنتن هایی که تولید میکنه رو لیست کرده که تعداد آنتن هایی که تولید میکنه داره بیشتر میشه روز به روز و تو این قسمت آخر اومده SFP ها و QSFP هایی که تولید میکنه رو لیست کرده. اینها برای انواع مختلف فیبر نوری استفاده میشه، حالا فیبرهای سینگل مود، مالتی مود با سرعت های مختلف که روی روترها و سویچ ها قابلیت نصب داره. این هم از تجهیزات مختلفی که شرکت میکروتیک تولید میکنه. همینطور که نگاه میکنین طیف اون تجهیزاتی که داره میکروتیک تولید میکنه روز به روز داره گسترده تر میشه و این نشون میده که اگر کسی تسلط داشته باشه به روتر OS سیستم عاملی که همه این تجهیزات دارن یا بهتر بگیم اکثر این تجهیزات دارن ازش استفاده میکنن، میتونه توی زمینه‌های مختلف فعالیت کنه. یکی از مزیت‌های میکروتیک اینه که از سیستم عامل یکسان توی اکثر تجهیزاتش استفاده میکنه. مثلا سیستم عاملی که توی روتر پایین رده‌ای مثل اپل لایت استفاده شده کاملا با اون سیستم عاملی که توی یه روتر خیلی قدرتمندی مثل CCR 1072 استفاده شده یکسانه. این بهتون اجازه رو میده که بتونین خیلی از فیچرهای روتر OS رو با تجهیزات خیلی ارزون قیمت تست کنین. مثلا قابلیتی مثل MPLS رو شما نیازی نیست حتما یه دیوایس گرون قیمت رو تهیه کنین که بتونین تستش کنین. با یه اپل لایت که نسبتا ارزون قیمت هم هستش میتونین این کار رو انجام بدین. خیلی ممنونم که وقتتون رو گذاشتین و این ویدیو رو تماشا کردین.